غربی اومدن یه قاعده گذاشتن به نام قاعده چی؟ جذب، و توش پر خرافات. خیلی از عزیزان میان میگن نمیدونم شغلم چرا اینجوری شده، تو اداره چرا اینجوری شدم، چرا رفتم کار کشاورزی شروع کردم خوردم به خنسی، کار صنعت شروع کردم اصلا نمیچرخه. یعنی تو قواعد برکت و جذب توضیح دادیم اینا رو دیگه در اون 40 جلسه که در مشهد مقدس داشتیم. یکیش چیه؟ اینکه شما اگه میخواید جذب بکنید باید بسم الله بگید. بسم الله عامل جذبه، عامل برکته، و ترکش عامل دفع برکته، ضد جذبه. یا علی اقدو بسم الله فان الله بارک لامتی فی بکورها. ای علی بامدادان با نام خدا در پی کار خود بیرون شو، زیرا خداوند برای امت من در بامدادشان برکت نهاده. صبح بزن به اسم خدا بیرون از خونه، بسم الله بگو، صبح برو بیرون. در صبح برای شما ما چی قرار دادیم؟ مثل بین طلوع اینه که هیچ چیزی نمیتونه اون ساعت جاشو بگیره، هیچ ساعت دیگری در جذب نمیتونه چیزی جاشو بگیره، چه در جذب روزی های مادی، چه در جذب روزی های چی؟ معنوی. قدس اللهه، قدس صاحب الزمانه، پس تو با صاحب قدر ارتباط داشته باشی. قانون جذبی وقتی ارتباط با صاحب قدر نداری، فقط خدا واگذارت میکنه به هوش خودت. دانشمندا با هوش خودشون میرن جلو، ولی یک کسی که نمیاد صاحب قدر رو میبینه بعد با هوش خودش استفاده میکنه و داستان خیلی فرق میکنه. یعنی حسن تهرانی مقدم رحمت الله تعالی علیه میخواد که بلد باشه موشکی ما رو از صفر برسونه به این نقطه. الان ما یه جاهایی رسیدیم به رتبه اول دنیا، سلول‌های بنیادی در دانش هسته‌ای، در دانش نظامی، در پزشکی، خیلی چیزامون اوله. خب چطور شد اینطور تونستیم بشیم؟ چون اون کس که نشسته اون جا قوانین جذب خوب بلده استفاده بکنه. اگه حواست به این نباشه یه دفعه برکت میره، اصلا همه چی رفت، 20 سال 30 سال زحمت پرید رفت.